سلام بچه ها، ما آمدیم اینجا گلد کوست، یه منطقه به نام سرفس پارادایس، یعنی بهشت موج سوارها. و اینجا خیلی خیلی جای قشنگیه. اگه اومدین گلد کوست حتما بیاید. مامانم هم اومده با ما، اومده مسافرت که آوردیمش اینجا سرفس پارادایس. منم سلام میکنم به همگی، امیدوارم حال همگی تو خوب باشه. ولی این شهر گلد کوست خیلی جای قشنگیه که من تعجب کردم. توصیه میکنم که حتما اگر میتونید بیایید از این شهر بازدید کنید چون خیلی جالبه. ممنون از همتون که میبینید این ویدیو رو. حالا بریم ما اینجا سواحل گلد کوست و هم سرفس پارادایس و جاهای دیگر بهتون نشون میدم، رستوران ها، بارها و جاهای دیگه. بریم که با این ویدیو با من همراه باشید. خب اینم سواحل گلد کوست سرفس پارادایس. بریم ساحل گلد کوست قدم بزنیم و بهتون نشون بدم که اینجا چی داره. امروز هم روز خیلی خوبیه، هوا فقط یه ذره بادیه وگرنه هوای خوبیه. اینم ساحل. نجات غریقم که اینجا هست میبینید و باید اینجا بین این نجات غریقا، بین این پرچما چیز کنید، شنا کنید. جالبه بدونیم که برای چی اسم این منطقه سرفس پارادایسه. به خاطر اینکه یه هتلی قبلا اینجا بوده، یه هتل خیلی خیلی معروفی به نام سرفس پارادایس. بعد از اون دیگه اسم این هتل روی این منطقه مونده و به نام سرفس پارادایس. یه جای خیلی خیلی توریستیه که همه توریستی ها اینجا میان و هر ویدیویی که از گلد کوست میبینین بیشتر اینجا رو بهتون نشون میدن که منطقه خیلی توریستیه. یه نکته جالب اینجاست که این آبم که میبینید، این دریا اتفاقا خیلی دریای آرومی برای شنا کردن نیستش. خیلی موجهای زیادی داره. مثلا کوینزلند سمت شمال یا جنوب تر خیلی دریاش آرومتره، برای شنا کردن خیلی مناسبه. این یه ذره موجهاش شدیدتره، زیاد آسون برای شنا نیست. حتی در تابستون من جاهای دیگر رو، شنا کردن جاهای دیگر رو ترجیح میدم. اینجا هم یه سریا مردم تو آبن، با اینکه وسط زمستونه ولی یه سریا هنوز میبینید که دارن شنا میکنن اینجا. این هم ساختمونای سرفس پارادایس. بریم جلوتر جاهای دیگر رو بهتون نشون بدم. خب الان اومدیم دیگه از قسمت ساحل اومدیم، الان قسمت پیاده رویم. اینجا هم که میبینین امروز ساعت 4 تا 9 و فردا ساعت 4 تا 9 مارکت شروع میشه. به خاطر همین میبینین که
دارن چادرها و ایناشون رو میزنن برای مارکت. دیگه فکر نکنم که ما تا ساعت 4 اینجا باشیم. میریم جاهای دیگر ببینیم. میبینیم که اینجا خیلی آدم هستن میان برای پیاده روی و اینا. خیلی روز خوبیه، فقط یک کم هوا باد میاد. اون قسمت جلوترم که حالا بهتون نشون میدم قسمت رستوران ها و بار و ایناست. بریم ببینیم که دیگه چی میتونیم پیدا کنیم. برگشتیم به جای اصلی که اومدیم. اینم تابلوی سرفیس پارادایز. اینم مردم که دارن برای مارکت آماده میشن. بریم تو این خیابونه. خیلی خیابونه باحالیه. بعد من بهتون نشون میدم که تو این خیابون چیه چی نیست. اینم این خیابونه خیلی جای باحالی. اینم ست say hello. اینم مامانم. بریم با هم این خیابون رو ببینیم. اینجا بعد از ظهر میان نمایش اجرا میکنن، نمایش خیابونی و دیگه موزیک و اینا. خیلی جای باحالیه، پر رستوران و کافی شاپ و بار و ایناست. جای خیلی باحالیه. و تو این خیابونم هیچ ماشینی رد نمیشه، نمیذارن که ماشینی بیاد از اینجا رد شه. فقط مخصوص پیاده رو هست. Let's go. 5, 4, 3, 2, 1. Here we go. Ready, set, go. 5, 4, 3, 2, whoa. Let's go. 5, 4, 3, 2, 1. Here we go. اینم یه پاساژیه و اون قسمت‌های دیگه از این نفره. 5, 4, 3, 2. Ready, set, go. 5, خب
اومدیم یه بوس جوس 3 تا نوشیدنی گرفتیم، نوشیدنی بخوریم و یه ذره هوا گرم شد، کاپشنمون هم در آوردیم. هوا خیلی خیلی خوبه الان. بعد بریم سراغ بقیه جاها. خب از اون خیابون اومدیم بیرون، اینم ترام. بریم جاهای قسمت‌های دیگر هم ببینیم. اینم مغازه‌های مختلفه که اینجاست. خب دیگه ما اومدیم سوار ماشین شدیم دیگه، از منطقه سرفس پارادایز داریم میایم بیرون، میریم سمت تمبورین ماونتن. یه منظره خیلی خیلی قشنگی اونجا رو هم میبینیم و دیگه برمیگردیم خونه. بعد همین باشه، بریم که بهتون جاهای دیگه هم نشون بدم. فعلا با من همراه باشید. خب ما دیگه از منطقه سرفس پارادایز اومدیم و منطقه تمبورین هستیم با این منظره خیلی خیلی قشنگ که پشت من میبینید. واقعا قشنگه، هوا یه ذره سرده. من دیگه این ویدیو رو بعد اینجا تموم کنم، ولی اگه از این ویدیو من لذت بردین حتما تو کامنتاتون بنویسید، لایک کنید و سابسکرایب کنید. اگه جای دیگه هم میخواین نشون بدم، مخصوصا کوینزلند، بریزبین، گولد کوست، حتما تو کامنتاتون بنویسید که من تو ویدیوهای بعدی بهتون نشون بدم. امیدوارم از این ویدیو من لذت برده باشید. فعلا خداحافظ.